آره. ماشاءالله ماشاءالله. امروز پسرم خیلی خوشحال به نظر میاد نه؟ خیلی خوشحالم مامان. فکر کنم یه کار خیلی خوب پیدا کردی. نکنه قبولت کرده؟ مامان دیگه لازم نیست دنبال کار بگردم. منظورت چیه؟ یعنی اینکه تصمیم گرفتم خارج برم. خارج کجا؟ لندن، آمریکا. لندن و آمریکا؟ مگه اونجا مفتی کار میدن؟ هیچی رو که مفت نمیدن مامان. در عوضش باید یه چیزایی رو بدی. آره اینو که راست میگی. حتی بلیتش هم از 100,000 تا که کمتر نیست. بلیت هم گیرمون میاد، اونم رایگان.